بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید به برنامه سیاست و ثقافت. من عبدالله ابو احمد و در مهمانی من برادر مبین ابو داود. مبین برادر خوش آمدید. چون هر دفعه از سوال یکم انشاءالله آغاز میکنیم. سوال یکم، شما دفعه پیش گفته بودید که تنها مبدأ اسلامی میتواند جامعه را با راه درست اصلاح و تغییر بدهد و تنها شخصهای مبدوی میتوانند این کار را عملی گردانند. پس خود مبدأ چیست و از کجا مبدأ پیدا می شود؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی رسول الله و من والاه. اما بعد، خب اینه که جمله یا گویم کلمه اساسیه که در سوالاتون مهم است برای همه ما، برای تماشابینان، که تنها گروه مبدئی میتواند جامعه را با راه درست اصلاح کند. یعنی که دیگر گروه هایی که گروه های مبدئی نیستند یا گروه هایی که در اساس دیگر مبداهای بگوییم سرمایه داری، گروه هایی که با فکرهای دموکراتی هستند، آنها میتوانند جامعه را دیگر کنند، میتوانند جامعه را تغییر بدهند. ولیکن کلمه اساسی در اینجا با راه درست. از همین سبب ما گفتیم که تنها شخصیت هایی که با مبدأ اسلام تربیت یافتگی، آنها میتوانند گروه بندی مبدئی را تشکیل کرده ایستاده، با همین گروه بندی جامعه را با راه درست اصلاح کنند. اکنون بسیار سوال خوب دادید که خود مبدأ چیست؟ پس خود مبدأ چیست؟ مبدأ این کلمه عربی می باشد. اگر مبدأ را با کلمه روسی تلفظ کردن خواهیم، این در کلمه روسی همچون ایدئولوژی می آید. یعنی که مبدأ این عقیده که از وی نظام حیات برآمده می آید برای انسانیت، برای حل همه مشکلی هایی که در جامعه وجود دارد. برای چی؟ عیناً محض مبدأ عقیده‌ای که از وی نظام میبراید، زیرا که عقیده های وجود دارند که از وی نظام برای حیات برآمده نمیآید. مثلا بگوییم که عقیده نصرانی، یا مثلا بگوییم که عقیده یهودی ها، آنها نیز عقیده دارند. یعنی که نصرانی ها نیز میگویند که بگوییم یک آفرنده است، بعد از این حیات یک حیات میشه. ولیکن از عقیدهشان نظامی که همه معماهای حیات را معالجه میکند، همون نظام نمیبراید. لیکن از همین سبب اسلام این همچون مبدأ است، زیرا که اسلام عقیده دارد که از عقیدهش نظام برای حیات، نظامی که همه معماهای حیات را حل میکند، برآمده میآید. از همین سبب ما گفته میتونیم که مبدأ این عقیده‌ای که از وی نظام برای حیات میبراید. خب، سوال دیگر، شما در بابت چی بودن مبدأ گفتید که مبدأ عقیده‌ای که از وی نظام میبراید. پس خود عقیده چیست؟ آیا عقیده و ایمان یک چیز است؟ درست. اگر که ما اکنون به شرح به جزئیات های مبدأ در آمده بیاییم، مادامی که عقیده جمعی نظام باشد، یعنی که ما گفته میتونیم که مبدأ چیست؟ مبدأ عقیده جمعی نظام. اکنون خود عقیده رو در نظر گیریم. عقیده چیست؟ مثلا ما بسیار میشنویم که خود مسلمان ها میگویند که عقیده وی فلان است یا عقیده وی فلان است. مثلا میگوییم که درست است یا نادرست است. از همین سبب عقیده نیز کلمه عربی است. اگر ما به شرح این کلمه نگاه کنیم، عرب ها کلمه عقیده رو با چنین طرز استفاده میبرند. آنها میگویند ما عقد علیه القلب، یعنی که اون چیزی که قلب انسان تسکین یافت.
میگه وقتی که اونها میگویند که ما عقد علیه القلب، یعنی که قلب انسان به همون چیز تسکین یافت. یعنی که اگر شما بگویید که این چیز، من این چیز است، ما میگویم که این پیوله است. یعنی که وقتی که من جواب میدم که این پیوله است، شما به جواب من راضی هستید. یعنی که همین جواب قلب شما رو تسکین میده. برای چی؟ برای آنکه شما نیز تصدیق میکنید که این چیز پیوله است. اگر من گویم که مثلا من این چیز یک چیز دیگر است، شما با من راضی نمیشوید و قلبتون نیز تسکین نمییابد. از همین سبب انا همین سخنی که همین جوابی که گفتیم، وای جواب یک چیز تصدیق خود را نمییابد. برای همین عقیده اون چیزی که وقتی که انسان یک چیز رو 100% تصدیق میکند، تصدیق جازم یقین گفتن ممکن است، انا همون چیز برای وای انسان عقیده میشه. اکنون میگویم که من این میز است. خب اگر من گویم که برادر همین میز است، شما میگوید، شما تصدیق میکنید، 100% تصدیق میکنید که برادر درست این میز است. لیکن تصدیق ما که همین چیز میز است، این عقیده ما نمیشه. برای چی؟ برای آنکه در حیات چیز بسیار است. اگر هر یک چیز رو نامداری کنیم، اگر هزارها، ممکن 100,000، ممکن میلیون چیز هست، یعنی که هر یک تصدیق هر یک این چیزها عقیده نمیشه. عقیده این آن چیزی که به نقطه نظر انسان به حیات تاثیر میکند، انا همون چیز عقیده شده میتواند. وقتی که انسان تصدیق میکند که او پروردگار دارد یا ندارد، وقتی که انسان تصدیق میکند که انا همین اشخاص پیامبر است یا پیامبر نیست، انا همین تصدیق به نقطه نظر او به حیات البته تاثیر میکند. روش حیات او را معین میکند، یعنی که دیگرگون میکند. از همین سبب اون چیزی که به نقطه نظر حیات تعلق است، تصدیق ان همون چیز عقیده میشود. اکنون مادامی که ما گفتیم عقیده این یک چیز تصدیق جازم یقین، ایمان نیز همچنین است. یعنی که این دو کلمه هایی که کلمه های گوناگون ولیکن در معنا در اصل یک چیز هستند. سوال دیگر میگذاریم. باز یک بار مفصلتر چگونه پیدا شوی ایمان را و نمودهای آن را میفهمانید. خب اکنون وقتی که ما میگوییم که عقیده، گفتیم که عقیده این تصدیق جازم یقین گفتیم 100%. که انسان میتواند یک چیز رو 100% تصدیق بکند؟ اگر او به همین چیز یک دلیل داشته باشد. اگر دلیل باشد که همین میز است، پس او 100% به شبهه چکار میکند؟ تصدیق میکند. اکنون علما شرح میدهند که ایمان چیست. ایمان وقتی که تو یک چیز رو تصدیق میکنی، قطعا تصدیق میکنی و به همون چیز دلیل میآوری و دلیل تو به همین بگوییم که واقعا موافق است. یعنی که هر یک دلیل های هوایی نه، دلیلی که به همون واقع موافق است، انا همون چیز ایمان میشه. اکنون اسلام چی میگوید در بابت ایمان؟ الله و رسولش چگونه ایمان آوردن را از ما از مسلمانان طلب کردید؟ مثلا بگویم شما گفتید که چند نمود ایمان وجود دارد. اکنون ما میگویم که در اسلام یک نمود ایمان است، لیکن راه رسیدن به ایمان گوناگون است. یعنی که راهی است که انسان ادراک کرده به ایمان میرسد. راهی است که انسان ایمان را از پدر و مادر میراث میگیرد. یعنی که گوناگونی راه به رفت رسیدن به ایمان انا همین گوناگونیش همین است. لیکن ایمان یک ایمان است. اکنون شخص میبینیم که ایمان را قطعی با دلیل بگوییم که اثبات کرده میکند. او اثبات میکند که او ایمان میآورد که الله یکتاست، محمد صلی الله علیه و سلم پیغمبر است، قرآن کتاب ماست، یعنی که روز قیامت میشد، جنت و دوزخ میشد و تقدیر و نیکی بد از طرف الله است. آن شخصی که ایمان را از پدر و مادرش میراث گرفت و شنید، او نیز همین چیزها را چیکار میکند؟ تصدیق میکند. برای همین ایمان یک است، راه رفتن کمتر و گوناگون است. اکنون
اگر به قرآن نگاه کنیم الله سبحانه و تعالی در آیتش میگوید که بسم الله الرحمن الرحیم و قالوا لا يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى تلك امانیهم قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین. الله میگوید که در سوره بقره یهودی ها و نصرانی ها آنها ایمان دارند، باوری دارند که تنها آنها به جنت می‌روند، تنها آنها صاحب بهشت هستند میشوند. الله میگوید تلک امانیهم، این خام خیال، این آرزوی آنها است. بگو که آنها حجت بیاورند. یعنی که کلمه حجت را الله سبحانه و تعالی با کلمه برهان وصف کرده است. وقتی که آیات‌های قرآنی را آموزیم، هنگامی که الله کلمه قل هاتوا برهانکم میگه، کلمه برهان و سلطان را استفاده میبرد. این دلیل های قطعی است. یعنی که اگر ما مسلمان بگوییم که ما مسلمان، ما در دین حق هستیم، ما صاحب جنت میشویم، ما ایمان را بیان کرده است. زیرا که این ایمان ما، باوری ما که ما به جنت میداریم، علی همین باوری ما موافق آیاتی که الله سبحانه و تعالی گفته ایستاده است، باید که در اساس چی شود؟ حجت شود. چنانه که آنها نیز میگویند الله گفته ایستاده است، لیکن الله گفته است پس حجت بیارم. یعنی که ایمان در بالای حجت چی میشود؟ برپا میشود. وقتی که در بالای حجت برپا میشود، این معنی آن دارد که انسان باید فکر کند، انسان باید بجوید. چنانه که الله سبحانه و تعالی خود در قرآن کریم میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولی الألباب. در آفریده شدن آسمان های زمین و در پی هم شدن شب و روز برای صاحبان عقل نشان است. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون ما في خلق السماوات والأرض. الله گفته است آنهایی که هنگامی که راست میستند، آنهایی که هنگامی که میشنند، آنهایی که هنگامی که به پهلوی خواب میروند، آنها فکر میکنند در بابت مخلوقات خدا، در آن چیزی که الله آفرید. آنها میگویند ربنا ما خلقت هذا باطلا. آنها میگویند که او پروردگار همه این مخلوقات را تو بی‌فایده نآفریدی. یعنی که این آیت الله را ببینید که الله گفته ایستادگیش نه که نگفته ایستاده است که ای انسان ها من هستم باور کنید. نه، روح ایمان رو با ما فهمانده ایستاده است که باید که انسان چیکار بکند؟ فکرانه کند، تفکر کند، عقل خود را استفاده برد. وقتی که انسان عقل خود را استفاده میبرد، او به پروردگار خود میآید، او آفرنده خود را میآید. وقتی که او آفرنده خود را با یاری حجت میآید، وابستگی خود را با الله قوی حس میکند. ان همون ایمان او به عمل او چیکار میکند؟ تاثیر میکند. اکنون آن شخصی که، آن مسلمانی که ایمان را از پدر و مادرش میراث گرفت، او تقوادار است، ممکن او تقوادار است، ممکن او به اسلام عمل میکند، لیکن فرقیت آن است که وقتی که شما پرسید که ایمان چیست، وقتی که شما پرسید که پروردگار را، آفرنده را تو چگونه اثبات کرده میتوانی، یا قرآن را از طرف الله بودنش را تو چگونه اثبات کرده میتوانی، او حجت ندارد، زیرا که او ایمان را شونیده گرفت. اکنون از همین سبب معماهایی که امروز در بین مسلمانان وجود دارد، نوابسته از آن که مسلمان در تاجیکستان است، ازبکستان است یا در دولت‌های عرب است، فرقی ندارد. ما میبینیم که مسلمانان یک معما دارند. یکی از معماهای آنها ادراک نکردنه، یعنی که رفته نرسیدن به ایمان با راه عقلی، با راه اثبات. از همین سبب ایمان آنها به عمل آنها تاثیر نمیکنه. آنها ما مسلمان میگویند، لیکن بسیار کارهایی که ضد اسلام است همون کارا میکنند، لیکن تصدیق میکنند الله را، رسولش را، همه چیزا. برای همین الله سبحانه و تعالی در قرآن میگوید که بسم الله الرحمن الرحیم و اذا قیل لهم ما تبعوا انزل الله قالوا بل نتبع ما انزلنا علیه آباءنا اولو کان آباؤهم لا یعقلون شیئا ولا یهتدون. الله میگوید که وقتی که ما با آنها میگوییم که
пайравӣ кунед он ба он чизе ки мо нозил кардем, онҳо мегӯянд ки на, мо пайравӣ мекунем ба он чизе ки падару модари мо, падарҳои мо дар ҳамон чиз буданд. ако Аллоҳ мегӯянд ки агар падарҳои онҳо ақл накарданд, яъне ки фикр накарданд, модоме ки падарҳои онҳо гумроҳ буданд, пас онҳо чӣ мешаванд? яъне ки ин оят ҳаминро мегӯяд ки вақте ки ту ба як чиз имон овардан мехоҳӣ, ту бояд ки худ фикронӣ бикунӣ, на ин ки мерос бигирӣ. тақлид дар бобати имон ман аст. анами оят тақлидро дар бобати имон маън мекунад. яъне ки масалан ягон мусулмоне ки агар шумо дидем дар масҷид мо дидем ки намоз хонда истодааст, мумкин вай дастҳояшро мебардорад, касе ба гӯшҳо мерасонад, касе намерасонад. лекин вақте ки шумо мепурсед ки барои чӣ, дар асоси кадом далел ту ихел карда истодаӣ, ӯ намедонад далелро. ӯ мегӯяд ки ман пайрави мазҳаби Абу Ҳанифа ҳастам, ё пайрави Шофиъ ҳастам, ё Ҳамбал, ё Молик. фарқе надорад, зеро ки ӯ тақлид дар амал карда истодааст. ин чиз дар шариат мумкин аст, иҷозат аст. лекин имони мо имони Абу Ҳанифа нест, имони мо имони Шофиъ нест, имони мо имони Молику Ҳамбал ё дигар муҷтаҳид нест. имони мо имони мо аст, зеро ки Аллоҳ ҳаминро талаб карда истодааст дар Қуръон ки ту набояд ки ба касе дар бобати имон чикор бикунӣ? пайравӣ кунӣ, тақлид бикунӣ. аз ҳамин сабаб имрӯз мусулмонон эҳтиёҷ доранд ки дар бобати имон бисёртар фикр карда исботро биёваранд. барои чӣ? барои он ки ин чиз ду нафъе дорад. якумаш имони худи инсонро қавӣ мекунад, яъне ки вобастагии ӯро ба Аллоҳ мустаҳкамтар мекунад. дуюмаш ҳангоме ки мо бо ягон кас бигӯем ки агар ки суҳбат бикунем, мо метавонем ки исбот бикунем ки дар кадом асос мо ба Аллоҳ имон дорем, дар кадом асос мо ба паёмбар имон дорем, ё дар кадом асос мо гуфта метавонем ки Қуръон ин китоби Аллоҳ аст. хуб, баракаллоҳу фикум. хеле ки шумо гуфтед, танҳо мабдаи ислом метавонад ҷомеаро тағйир диҳад. аз ин мебарояд ки бояд имрӯз мусулмонон ба мабдаи ислом баргарданд ва Аллоҳро ҳамчун ҳоким ва низомашро ҳамчун қонун барои худ гирифта дар ҳаёт татбиқ кунад. дар ӯ вақт мардум хушбахт мешавад, хушҳол мешавад, албатта ба раҳмати Аллоҳ сазовор мешавад. хуб, иншааллоҳ. баракаллоҳу фикум, ҷазакумуллоҳу хайр. то барномаи дигар. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.